پارلمان انگلستان، یعنی در واقع اکثریت مردم انگلستان، با امضای 337 نماینده مجلس عوام که اکثریت میشن در مجلس عوام و 100 عضو مجلس اعیان، در همون موقع بیانیه ای رو امضا کردن که با این تصمیم وزیر کشور سر این ممنوعیت مخالفت کردن. دقیقا. الان صحبت از لورد کوربت شد که راجع به شما بود، فعالیت های اونجا صحبت میکرد، ایشون عکسش هم اینجا هست و صحبتش میگه که شاید این اولین بار در تاریخ باشد که قربانیان یک تروریسم سازمان یافته دولتی خود تروریست خوانده میشوند. این در اعتراض به وزیر کشور. سران رژیم همه از یک استبل می آیند، همین تبهکشی که الان شما بهش اشاره کردین که هیچ مرزی رو باقی نمیگذاره، سابقه های یکسانی دارن. آخه اون زمانی بود که بحث خاتمی و نمیدونم میانه روی اینها بود. میگه سران رژیم همه از یک استبل می آیند. این رژیم در حالی وارد سال جدید می شود که به نظر می رسد سال آخر وضعیت و بحرانی رژیم رو داره. میگه بحران اون خاتمی که دیگه به آخر رسیده بود و چیز کرد، برنده قطعی در نبرد بین ملایان و میلیون ها ایرانی، میلیون ها ایرانی هستند، آنهایی که به شورای ملی مقاومت پاسخ دادند. و این تنها رفرمی است، رفرمی که دیگه به آخر عمرش رسیده بود و این روش انگشت میذاره که پایان این رفرم با خواست اکثریت مردم همخوانی ندارد و فریبه و داره به این ترتیب از ماهیت این مقاومت، همچنان که شما اشاره کردین، یعنی در واقع هم از نظر اخلاقی و آرمانی و ارزشی این چنین با مقاومت عجین و آمیخته و اشراف دارن، و هم از نظر سیاسی میبینیم که اکثریت پارلمان از همون زمان مرتب به این مخالفت برخواسته بودن که شما توضیح دادید. من خواستم اینو یادآوری کنم من باب بازتابش در مطبوعات ایرانی که دیگه حالا شما در مورد این کاری که 35 نماینده کردن که خب زمینه های حمایت گسترده‌ای که مقاومت ایران، مجاهدین خلق ایران در انگلستان در میان پارلمانترها و شخصیت های سیاسی اونجا برخوردار هستن. من میخواستم خانم نوروزی این سوال رو مطرح بکنم در مورد ورود مشخص 35 تن از برجسته ترین این نمایندگان در این کیس و در واقع به عنوان شاکی خصوصی، علت ورود اینا و اهمیت ورود این 35 نماینده رو اگه بشه لطفا برامون توضیح بدید. بله حتما. من اگه اجازه بدید بازم اینجا یک اشاره کوتاه بکنم به اینکه این نامگذاری بقایت سخیف چطوری توسط دولت انگلستان اون موقع در اثر همین زد و بند و مشخصا خواسته یک رژیم آخوندی صورت گرفت. حتما شما به یاد میارید صحنه هایی رو که در اون هنگام وزیر خارجه انگلستان در شاید بگم دو تا از کنفرانس های مطبوعاتی که در خود انگلستان برگزار کرد در مصاحبه با رسانه های مختلف به این واقعیت اقرار و اعتراف کرد که در حقیقت این نامگذاری در اثر درخواست‌های مکرر از طرف رژیم آخوندی و مشخصاً وزیر خارجه اون موقع یعنی خرازی بود و اشاره بود که جک استروی بله جک استرو بود که در حقیقت اشاره داشت که در مصاحبه‌ای که با رادیوی 4 لندن داشت و همینطور رادیوی بی بی سی داشت که توی هر دو مصاحبه به این اقرار و اعتراف میکنه که این نامگذاری خواسته آخوندها بود، یعنی برای نمایندگان و پارلمانترهایی که حامی مقاومت بودند که همونطور که اشاره کردن در حقیقت اکثریت پارلمانترها از مجلس عوام و بخش کثیر و عظیمی از مجلس اعیان انگلستان که شاید بگم بیش از 200 تن از اونها و قریب به 337 تن از نمایندگان مجلس عوام طی سالیان متمادی به ویژه از سال 2000 به این طرف هر سال از این مقاومت حمایت میکردن. بیانیه رو که بهش اشاره کردن در حقیقت بیانیه بسیار معروفی بود تحت عنوان ایران فریاد آزادی، و خب این بیانیه به واقع در پارلمان انگلستان تنین بسیار ویژه‌ای داشت، بیانیه بسیار قوی بود در حمایت از شورای ملی مقاومت و به ویژه خروج نام مجاهدین از لیست، و تأکید کرده بود که جامعه بین المللی اتفاقا باید به نقش ویژه مجاهدین به عنوان آنتیتز بنیادگرایی و به عنوان سد سدیدی علیه اشاعه و گسترش بنیادگرایی توسط رژیم آخوندی در سطح منطقه نگاه کنه، و واقعیت هم مجاهدین کلید بسیاری از اشاعه صلح، ثبات و دموکراسی در سطح منطقه محسوب میشن و یک به اصطلاح
همکار و شریک بسیار ارزشمند برای جامعه جهانی برای اشاعه این ارزش‌های درست و همزیستی مسالمت آمیز در سطح منطقه هستند که خب بسیاری از نمایندگان کاملا بر همین نظر بودند. خب این پارلمانترها در سال 2001 که این زد و بند صورت گرفت برای اینکه وزارت کشور بتونه همچی چیز را محقق کنه، از اونجایی که میدونست ما حمایت گسترده در پارلمان داریم و این نمیتونه به این راحتی حمایت و یا اتفاق نظر پارلمان رو برای این نامگذاری کسب کنه، به طور بسیار مزورانه و دجالگرایانه یک لیستی تحت عنوان دستور 21 تنظیم کرد که در این دستور 21 در حقیقت 21 سازمان رو لیست کرده بود که اولین اون البته القاعده و بسیاری سازمان‌های دیگه تروریستی، که این می‌خواست زیر ضرب این 21 گروه گفته بود که هیچ گونه متممی رو هم و تفسری رو هم به این ماده نمی‌پذیره. یعنی نمایندگان پارلمان یا باید به تمام این به اصطلاح دستور 21 رأی میدادن یا به هیچ کدوم، یا باید کلشو نفی میکردن یا باید کلشو نفی میکردن یا تایید میکردن. چون که میدونست یک همچین حمایتی در رابطه با مجاهدین در سطح و در مجلس در هر دو مجلس انگلستان وجود داره، در حقیقت با این دجالگری و با این راهبندهای حقوقی و قانونی و مکانیزم ها تلاش میکرد که اینجوری نام سازمان مجاهدین رو در داخل چنین لیست سیاهی بگنجونه. و خب برای همه روشن بود که این بسیار کثیفه. نماینده های پارلمان همون موقع وارد انواع و اقسام دیبیت ها و مباحث پارلمانی شدن، وزرای دولت رو به زیر علامت سوال بردن و در حقیقت شدیداً علیه چنین نامگذاری ایستادن و اون رو حتی غیرقانونی اعلام کردن. که خب در این درگیری ها من میتونم بعداً بیشتر در جزئیات بگم، واقعا شاید بگم بدون اغراق طی این سالیان شاید بگم بیش از صدها جلسات، کنفرانس های مطبوعاتی متعدد، سوالات پارلمانی، دباها و گفتگوهای پارلمانی، بسیاری انعکاسات گسترده مطبوعاتی صورت گرفت از طرف نمایندگان حامی مقاومت بر علیه این نامگذاری بناحق و ناعادلانه و این برچسب تروریستی. این 35 پارلمانتر در حقیقت باید بگم کاکل و در رأس این جنبش برای دفاع از نه فقط ارزش‌های دموکراتیک برای مردم ایران و جنبش برحق و آزادی خواه اونها، یعنی در رأسش سازمان مجاهدین خلق ایران، بلکه از نظر اونها و همونطور که رئیس جمهور برگزیده مقاومت خانم مریم رجوی گفتن، بلکه دفاع از همه ارزش‌های انسانی بود. و اونها خوب می‌دونستن که در این زمینه با مقاومت ایران کاملا همسو و همجهت هستند. بنابراین 35 تن از در حقیقت نمایندگان مجلس از هر دو مجلس انگلستان، یعنی 16 عضو مجلس عوام و 19 عضو مجلس لردها،